بیا بیرون باهات حرف دارم. حمزه الان کلاس داری. تلفنت کجاست؟ خونه مونده. دیشب بهت زنگ زدم. میدونه. چرا جواب ندادی؟ خواب بوده. پس چطور دفعه بعد که زنگ زدم گوشیت خاموش بود؟ حتما شارژش تموم شده. حمزه الان وقت کلاس. کلاس بره به جهنم. تو چی میخوای بگو؟ تو چی فکر کردی که من احمقمونه میفهمم داری بهم بی‌محلی میکنی؟ واضح‌تر حرفتو بزن که چی میخوای؟ یا داری عشقمو امتحان میکنی یا اینکه صبرمو؟ صبر. حمزه انگار دردمو نمیدونی. پیامات، زنگات، عشقت همیشه برای روزای خوبه. من توی مشکلاتم حتی اگه بخوام بازم نمیتونم ازت کمک بگیرم چون از این رفتارات خیلی میترسم. میترسم که یه قشقرق راه نندازی. من توی این شرایط سختم به جز صبر کردن دیگه هیچ راهی ندارم. ببخشید یه نفر میخواد شما رو ببینه. اون کیه؟ من نمیتونم. اون کیه؟ گفتم نمیدونم حمزه. سلام علیکم. علیک سلام. شما اینجا؟ در واقع گوشتون خاموش بود. اومدم ببینم که حالتون چطوره. الان حالتون چطوره؟ من کاملا خوبم. همه چی خوبه؟ بله بله. من کلاس داشتم و از وسط کلاس اومدم واسه همین. باشه، اشکالی نداره. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. لطفاً بفرمایید. بفرمایید. خدا نگهدار. امیدوارم که از اومدنم به اینجا ناراحت نشده باشید.